چرا بعد سالها طراحی هنوز نمیتونی ذهنی کار بکنی یا توی دیزاین از کار و طراحیت استفاده کنی؟ خیلی ساده است، چون بیشتر تمرینات حسی بوده، نه طراحی آکادمی. شاید این جمله اول کمی تند به نظر بیاد، ولی اگه چند دقیقه با من باشی و ویدیو رو ببینی که پشتش یک دلیل روشنی است. تغییر در روش یادگیری میتونه توی چند ماه سطح کارت رو عوض بکنه. اول باید ببینیم که طراحی حسی دقیقاً چیه. طراحی حسی یعنی همون لحظه هر چیزی رو که می‌بینی بتونی سریع و آزاد طراحی بکنی. برای شروع فوق‌العاده است، چون بین دیدن و کشیدن یک پل مستقیم میسازه. اما وقتی دقیق‌تر نگاه می‌کنی می‌بینی که پشتش هیچ پایه و ساختاری نیست، بیشتر یک طراحی تجربیه. به این نمونه نگاه بکنید. خط‌ها پر انرژی ان، ولی هیچ اسکلت محکمی حس نمیشه. یا این یکی ژست، حرکت و حس بدن توش هست، اما تناسبات به هم ریخته و کار انسجام خوبی نداره. خیلی از این نگاه مستقیم یا غیر مستقیم از کتاب The Natural Way to Draw آقای کیمون نیکولایدز اومده، یا همون کتاب طراحی به روش حسی، کتابی که دهه 40 میلادی منتشر شد و پر از تمرین‌های ژست و خطوط آزاده که سالها خیلی‌ها با همین روش طراحی کار می‌کردن. اون موقع شاید تازه و هیجان انگیز به نظر می‌رسید، ولی مشکلش اینه که هیچ نقشه راه و سیلاپس درستی نداره. فقط میگه که بر اساس حس لحظه‌ای طراحی کن و تمرینات خطوط آزاد رو انجام بده. اما نمیگه که بعدش چیکار باید انجام بدی و چطور باید این تمرینات رو به یک مهارت پایدار در طراحی تبدیل بکنی. من هم اوایل همین مسیر رو میرفتم. توی هنرستان هر چیزی رو که میدیدم سعی میکردم که سریع اون رو طراحی بکنم و فکر میکردم که طراحی همینه. تا اینکه توی دانشگاه استادی داشتیم که کارهای منو میدید و یه روز به من گفت که خطات خیلی خوبه و تکنیک خوبی داری، ولی دانشی پشتش نیست. میتونی همین رو با آناتومی و از چند زاویه بکشی؟ و من واقعا جوابی براش نداشتم. اون سال برام یک تلنگر بزرگ شد. فهمیدم طراحی فقط تکرار دیده ها نیست، یک زبان تحلیلی داره. از همون روز رفتم سراغ طراحی آکادمیکی. سالها همینجوری تمرین و مطالعه کردم و همین نگاه تازه باعث شد که بتونم طراحیامو توی حوزه کاریکاتور و ایده های خلاقانه تبدیل بکنم و اونو بکشونم توی یک مسیر جدید و چیزایی که واقعا خودم دوست دارم انجام بدم. نتیجه این شد که توی مدت خیلی کوتاهی تونستم جایزه خیلی زیادی کسب بکنم و توی جشنواره‌های داخلی و بین‌المللی هم شرکت بکنم و خیلی بازخورد خوبی گرفتم. حالا سوال پیش میاد، چرا ساختار در طراحی ضروریه؟ اینجاست که طراحی آکادمیک وارد میشه. برخلاف طراحی حسی، همه چیز توی طراحی آکادمیک روی پایه و ساختار ساخته میشه. از تناسبات پرسپکتیو بگیر تا آناتومی و نور و زبان فیلم. به این نمونه نگاه بکنید. از یک اسکچ ساده شروع شده و مرحله به مرحله با حجم، آناتومی و نور کامل شده. یا این فیگور کامل، تناسب دقیق، ولیوهای حساب شده و حجم کاملا حس میشه. یک طراحی منسجم با پایه‌های محکم. خیلی‌ها فکر می‌کنن طراحی آکادمیک یعنی فقط چند تا تمرین خشک پرسپکتیو یا کشیدن حجم هندسی، ولی در واقع آکادمیک یک سیستم کامله که از پایه تا بیان شخصی تو رو هدایت میکنه. شاید مسیرش اول سخت‌تر باشه، ولی همین سختی باعث میشه زودتر به نتیجه برسی و مستقیم بری سمت کاربرد حرفه‌ای. حالا یه مقایسه بکنیم. توی قسمت سمت چپ یک طراحی حسیه، خطهای پر انرژی اما تخت و بی ساختار هستن. توی قسمت سمت راست یک طراحی آکادمیکه که فرم‌ها ساخته شدن، تناسبات دقیق و حساب شده و حتی بدون سایه هم حجم توی طراحی دیده میشه. تفاوتشون توی اینه، یکی مثل سازه سبک و موقته و اون یکی مثل معماری پابرجا میمونه. این دوتا روش دشمن همدیگه نیستن. طراحی حسی بدون ستون آکادمیکی و بدون پایه‌های ساختاری مثل بدنی میمونه که ستون فقرات نداره. حرکت میکنه اما ایستایی نداره. و طراحی آکادمیک بدون لمس احساس مثل معماری بیروحه. آندره لومیس میگه آزادی در طراحی فقط زمانی ارزش داره که روی اصول و ساختار سوار بشه. حالا بیایم چند نمونه رو در آثار کسایی ببینیم که وقتی طراحی حسی و آکادمیک درست با هم ترکیب میشن، نتیجه یک طراحی خوب و ارزشمند میشه.
طراحی اول نشون میده چطور میشه حس حرکت و ضرباهنگ دست رو با درک درست از تناسب و ساختار سر و گردن به شیوه درستی اجرا کرد که هم پویایی خطی داشته باشه و هم فرم و ولیوها درست سر جاشون قرار گرفته باشن. توی طراحی دوم هنرمند تونسته نور و حجم صورت رو بدون از دست دادن شفافیت سطوح اجرا کنه و آزادی در خطوط و لکه ها در کنار ساختار پورتره تونسته تمرکز رو در طراحی حفظ بکنه و یک اکسپرشن منسجمی توی طراحی بسازه. و در این طراحی از نیکولای بلوخین که پورتره با دقت و اجرای درستی کار شده و رابطه سطوح با نور به وضوح دیده میشه، در حالی که قسمت بدن و لباس با خطوط آزاد و باز انجام شده. همین تضاد کنترل و آزادی نشون میده که طراح چطور تونسته حس و ساختار رو در یک طراحی واحد به نمایش بذاره. اینجا دیگه بحث یا حسی یا آکادمیک نیستش، ترکیبشونه که باعث میشه طراحی قوی و قابل قبول ارائه بشه. طراحی زمانی شکل میگیره که این دو در کنار همدیگه قرار بگیرن. حسی که با کمک ساختار زنده میشه و میتونه موندگار بمونه. خیلی ها سالها همون تمرین‌های طراحی حسی رو تکرار میکنن و منتظر معجزه میمونن. ولی معجزه‌ای در کار نیست. فقط خطاها بیشتر و بیشتر و بیشتر تکرار میشه. کسی که میخواد اصول طراحی آکادمیکی رو یاد بگیره، شاید اوایل کمی براش سخت باشه تا مطلب رو درست کار بکنه. ولی بعد از مدتی به درک از طراحی میرسه و میتونه توی حوزه‌های مختلفی ازش استفاده کنه، چه در انیمیشن، چه در طراحی صنعتی، چه در نقاشی فیگوراتیو. وقتی این خطا رو کنار بذاری و ساختار رو درست یاد بگیری، تازه دروازه فرصت‌ها و شیوه‌های جدی به رود باز میشه. طراحی از یک مهارت شخصی فراتر میره و میتونی وارد پروژه‌ها و پروسه‌های جدی بشی. از طراحی کاراکتر برای انیمیشن و گیم بگیر تا معماری و طراحی محصول و هر حوزه دیگه. توی این فضاها کارفرما دنبال کسی که بتونه ایده ها رو بسازه، نه کسی که فقط خطوط خوب میکشه و طراحیش به اصطلاح قشنگه. این توانایی نتیجه تمرین اصولیه، کسی که سالها تمرین درست و آکادمیک داشته. پس نتیجه واضحه، طراحی حسی ابزار کشف لحظه است، ولی به تنهایی تو رو به جایی نمیرسونه که ایده‌هات رو بسازی. طراحی آکادمیک اون چیزیه که این مسیر رو برات کامل میکنه. اگه میخوای طراحی فقط سرگرمی نباشه و تبدیل به زبانی برای بیان کار حرفه‌ایت بشه، از همین امروز تمرین رو اصولی شروع بکن. سراغ منابع درست برو یا از دوره‌های معتبر استفاده کن. این همون نقطه‌ایه که میتونه مسیر کارت رو کاملا دگرگون عوض کنه. کانال رو سابسکرایب بکن و ویدیوی بعدی رو از دست نده.